این گبر در حافظهتان جای بدهین و در ذهنتان بسپارین که از پیامبران کرده هیچ کس در حق بشریت، در حق انسانیت و در حق مسلمان ها و مؤمنین بیشتر محبت نداشتند و بیشتر در حق بشریت نبودند و مهربان نیستند. زیرا حضرت عایشه رضی الله عنها می فرماید روزی وارد خانه شدم، پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم فرمودند ای عایشه خداوند تو را مغفرت بکند. پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم زمان دعا کردند من از خوشحالی بیشتر در لباسم جای نمی شدم. پیامبر گرامی اسلام فرمود ای عایشه خوشحال شدی؟ گفتم بله یا رسول الله، زیرا رحمت الله العالمین در حق من دعای مغفرت کرده. فرمود من در تمام عمر خود در حق تو یک بار دعای نیک کردم، ولی روزانه 5 مرتبه در حق امت خود دعای مغفرت میکنم. بنگریم پیامبر ما در حق ما چه نیکی های کرده است و جفای ما در حق او پیامبر چی بوده.